از مرلین منسون تا رومن پولانسکی، از ویلیام اسپاروس تا ریچارد داوکینز، از جنبش گاتیک تا جنبش پانک و در نهایت نسل زد، همگی به شکلی مستقیم یا غیر مستقیم تحت تأثیر آموزه‌ها و فلسفه‌های مطرح شده در این کتاب قرار گرفتند. انجیل شیطانی کتابی است که نمیتوان آن را بدون واکنش خواند. این کتاب یا شما را متحول می‌کند یا عمیقاً نگران. به قول لوی، تنها کسانی که میترسند نمیخوانند. شجاع باش، حقیقت همیشه تاریک نیست. انجیل شیطانی نوشته آنتوان لوی در سال 1969 یکی از بحث برانگیزترین و نمادین‌ترین متون فلسفی و دینی قرن 20 است. این کتاب که به عنوان بیانیه‌ای رسمی برای کلیسای شیطان شناخته می‌شود، فراتر از یک اثر مذهبی یا فلسفی به یک جنبش فرهنگی و فکری تبدیل شده است. انجیل شیطانی نه تنها آموزه‌های رایج دینی را به چالش می‌کشد، بلکه فلسفه‌ای را مطرح می‌کند که بر پایه خودمحوری، قدرت درونی و آزادی مطلق بنا شده است. آنتوان لوی با قلمی بی‌پروا و تفکری شورشی ایده‌هایی ارائه می‌دهد که در نگاه برخی انقلابی و راهگشا و در نظر برخی دیگر خطرناک و مخرب به نظر می‌رسند. این کتاب مرزی جدید میان ایمان و شک، خرد و سرکشی و سنت و مدرنیته ایجاد کرده است. برای آشنایی دقیق با این کتاب و اندیشه‌های مطرح شده در آن، همراه با روش اجرای دقیق دو آیین قدرت و انتقام تا انتهای این روایت با ما همراه باشید. آنتوان لوی که نام اصلیش هاوارد استنتون لوی بود، در سال 1930 در شیکاگو متولد شد. او شخصیتی چند وجهی داشت که توانست در طول زندگی خود از هنر و موسیقی گرفته تا فلسفه و آیین‌های مذهبی تأثیراتی عمیق و گسترده بگذارد. لوی پیش از نگارش این کتاب زندگی متفاوت و پر از تضاد داشت. او در جوانی به عنوان نوازنده ارگ در سیرک‌ها فعالیت می‌کرد و در کنار آن مدتی نیز در کلیساها موسیقی مذهبی اجرا می‌کرد. این تضاد عمیق میان زندگی دینی و دنیوی الهام بخش او شد تا آموزه‌های سنتی را زیر سوال ببرد. او درباره این دوران میگوید: من در کلیسا خدا را مینواختم و شبها در سیرک شیطان را. در نهایت فهمیدم هر دو یک چیزند، نمایشی برای کنترل ذهن مردم. لوی با ترکیب این تجربیات متضاد فلسفه‌ای منحصر به فرد خلق کرد که بسیاری آن را نوعی آزادبخشی مدرن و برخی دیگر فریبی اخلاقی مینامند. در مقدمه کتاب آنتوان لوی تعریف جدید و متفاوتی از شیطان ارائه می‌دهد. برخلاف باورهای سنتی که شیطان را موجودی شریر و عامل گناه می‌دانند، او شیطان را نمادی از آزادی، دانش و لذت‌جویی معرفی می‌کند. لوی معتقد است که شیطان نه یک موجود واقعی، بلکه یک ایده و نماد است که انسان را به پذیرش طبیعت واقعی خود، شکستن زنجیرهای محدودیت و رویارویی با ترس‌های تحمیل شده توسط آموزه‌های دینی دعوت می‌کند. او می‌نویسد: شیطان نماینده شورش علیه نابرابری و سرکوب است. او نماد دانش، آزادی و لذت‌های این دنیاست، همان چیزهایی که دین آنها را گناه می‌نامد. در فلسفه لوی، شیطان به عنوان یک نماد فلسفی دعوت به خودآگاهی و پذیرفتن تمایلات انسانی می‌کند. او اعتقاد دارد که تمایلات طبیعی انسان نباید سرکوب شوند، بلکه باید با آنها به عنوان بخشی از وجود حقیقی انسان مواجه شد. لوی شیطان را نمادی از رد دوگانگی مطلق میان خیر و شر می‌داند و به جای آن بر پیچیدگی‌های ذات انسانی تاکید می‌کند. این دیدگاه باعث می‌شود که شیطان از یک موجود ترسناک به یک مفهوم فلسفی تبدیل شود که در برگیرنده آزادی انتخاب، پذیرش مسئولیت و تلاش برای رسیدن به کمال فردی است. به باور لوی، شیطان بیانگر تمایلات سرکوب شده بشر است که مذاهب سنتی آنها را مذموم می‌شمارند، اما در واقعیت بخشی جدایی ناپذیر از طبیعت انسانی هستند. یکی از جنجالی‌ترین و متمایزترین آموزه‌های آنتوان لوی تاکید بر قدرت فردی و باور به این است که هر انسان خالق سرنوشت خویش است و نیازی به اتکا به نیروهای ماورایی ندارد. او انسان را به جایگاهی ارتقا می‌دهد که در آن خود به عنوان خالق و فرمانروای زندگیش دیده می‌شود. لوی معتقد است که پذیرش این مسئولیت و قدرت انسان را از قید و بندهای اعتقادات سنتی و جبرگرایانه رها می‌کند. او در این باره می‌گوید: وقتی به خدا دعا می‌کنی، در واقع ضعف خود را به جهانیان فریاد می‌زنی. خدای واقعی تو قدرت و اراده توست. این فلسفه انسان را از وابستگی به مفاهیم ماورایی یا قدرت‌های غیر قابل مشاهده جدا می‌کند و او را به جایگاه مرکزیت در جهان خود ارتقا می‌دهد. از دیدگاه لوی، دعا و نیایش برای قدرت‌های برتر تنها نشان‌دهنده انکار مسئولیت شخصی و فرار از واقعیت است.
او به جای آن انسان را به خودپرستی سالم و تمرکز بر توانایی‌های درونی دعوت می‌کند. این آموزه در تضاد کامل با ادیان سنتی است که معمولاً بر تواضع و فروتنی و اتکا به خداوند تاکید دارند. لوی باور دارد که خودپرستی سالم به معنای پذیرش قدرت درونی و استفاده از آن برای دستیابی به اهداف شخصی است، نه به معنای غرور یا تکبر بی‌پایه. او انسان را به شناخت استعدادهایش و استفاده حداکثری از آنها فرا می‌خواند، چرا که از نگاه او زندگی یک فرصت بی‌همتا برای شکوفایی فردی است و نیازی به چشم دوختن به نجات یا پاداشی در جهانی دیگر نیست. این دیدگاه انقلابی در نگرش به اخلاق و معنویت ایجاد می‌کند و مفهوم خدای درون را به جای خدای آسمانی جایگزین می‌کند، مفهومی که بر استقلال فکری و قدرت اراده تاکید دارد. آنتوان لوی در فلسفه خود بر اهمیت لذت در زندگی تاکید می‌کند، اما این لذت‌گرایی را با مسئولیت‌پذیری اخلاقی همراه می‌سازد. برخلاف ادیان سنتی که اغلب لذت‌های جسمانی را گناه‌آلود می‌دانند و ریاضت را ستایش می‌کنند، لوی اعتقاد دارد که انسان باید از زندگی و فرصت‌های آن نهایت بهره را ببرد، مشروط بر اینکه این لذت‌جویی به دیگران آسیب نرساند. او می‌نویسد: شیطان نماینده لذت بی‌حد و حصر جسمانی است، اما نه به قیمت درد دیگران. زندگی کوتاه است، لذت ببر اما مسئول باش. این آموزه نوعی لذتگرایی اخلاقی را ترویج می‌دهد که بر اساس تعادل میان تمایلات فردی و احترام به حقوق دیگران بنا شده است. در نگاه لوی لذت‌جویی نه تنها مشروع بلکه ضروری است، زیرا انسان در طبیعت خود موجودی لذت طلب است. با این حال او هشدار می‌دهد که اگر لذت فردی به بهای آزار دیگران باشد، به نابودی روابط اجتماعی و زیست اخلاقی منجر خواهد شد. این دیدگاه لوی را از لذتگرایان افراطی متمایز می‌کند و فلسفه ای را پیشنهاد می‌دهد که در آن انسان‌ها به طور همزمان به دنبال شادی فردی و حفظ همزیستی مسالمت‌آمیز هستند. او ریاضت طلبی را نوعی انکار طبیعت انسانی می‌داند و باور دارد که پذیرش و قدردانی از لذت‌های زندگی بخشی از تحقق خود و شناخت ارزش واقعی زندگی است. یکی از آموزه‌های بحث برانگیز آنتوان لوی در فلسفه‌اش تاکید بر انتقام به جای بخشش است. برخلاف ادیان سنتی مانند مسیحیت و اسلام که بخشش را نشانه تعالی روح و راهی برای رسیدن به آرامش می‌دانند، لوی معتقد است که بخشش اغلب نشانه‌ای از ضعف است و باعث می‌شود فرد آسیب دیده قربانی دائمی باقی بماند. او در این باره می‌نویسد: اگر کسی به تو آسیب زد، او را مجازات کن، نه از سر نفرت، بلکه از سر عدالت. بخشش رفتاری از ضعف است. از نگاه لوی انتقام نه به معنای ترویج خشونت، بلکه به عنوان پاسخی طبیعی و منطقی به بی‌عدالتی‌ها و آسیب‌هایی است که انسان در زندگی با آنها روبرو می‌شود. او باور دارد که بخشش بدون حساب‌خواهی چرخه بی‌عدالتی را تداوم می‌بخشد و فرصت سوء استفاده را برای دیگران فراهم می‌کند. این دیدگاه بر عدالت شخصی تاکید دارد و به انسان‌ها اجازه می‌دهد تا در برابر ظلم و آسیب‌ها ایستادگی کنند. لوی به جای توصیه به سرکوب خشم یا تواضع بی‌حد، افراد را به پذیرش احساساتشان و پاسخگویی قاطعانه دعوت می‌کند. با این حال او هشدار می‌دهد که انتقام باید عادلانه و متناسب باشد و از مرز نفرت یا خشونت کور عبور نکند. این آموزه در تضاد کامل با رویکرد بخشایش محور ادیان ابراهیمی است که بر فراموش کردن کینه‌ها و جستجوی آرامش در بخشش تاکید دارند. لوی معتقد است که آرامش واقعی زمانی حاصل می‌شود که فرد بتواند عدالت را با دستان خود برقرار کند و از احساس قربانی بودن رها شود. این دیدگاه انتقام را به عنوان ابزاری برای بازگرداندن عزت نفس و حفظ شرافت فردی تعریف می‌کند، نه صرفاً واکنشی از روی خشم یا نفرت. این رویکرد هرچند برای بسیاری رادیکال به نظر می‌رسد، در اصل به دنبال ایجاد تعادلی میان احترام به خویشتن و پاسخگویی به بی‌عدالتی هاست، به گونه‌ای که فرد بتواند از موقعیت‌های ظالمانه عبور کند، بدون اینکه حس ضعف یا سرخوردگی در او باقی بماند. آنتوان لوی در فلسفه خود به شدت اصول اخلاقی مطلق را رد می‌کند و آنها را ابزارهایی برای کنترل و سرکوب انسان‌ها توسط نهادهای قدرت به ویژه ادیان سنتی می‌داند. او بر این باور است که اخلاق برخلاف ادعای ادیان امری نسبی و ساخته دست انسان است که با توجه به زمان، مکان و شرایط اجتماعی تغییر می‌کند. او می‌گوید
خوب و بد ساخته انسان است. هیچ اخلاق مطلقی وجود ندارد. هر فرد باید بر اساس شرایط خود تصمیم بگیرد. این دیدگاه نسبی‌گرایانه مرزهای سنتی بین خیر و شر را زیر سوال می‌برد و تاکید می‌کند که هیچ عملی ذاتاً خوب یا بد نیست، بلکه قضاوت اخلاقی به زمینه و پیامدهای آن بستگی دارد. لوی معتقد است که انسان‌ها باید به جای پیروی کورکورانه از قوانین اخلاقی تحمیل شده، خودشان معیارهای اخلاقیشان را تعریف کنند و در هر موقعیتی تصمیم‌گیری مستقل و مسئولانه داشته باشند. از نگاه او اصول اخلاقی مطلق اغلب به عنوان ابزاری برای سرکوب تمایلات طبیعی انسان و تحمیل اطاعت به کار رفتند. لوی با تکیه بر ایده آزادی فردی انسان را موجودی می‌داند که توانایی تشخیص و تعریف ارزش‌ها را دارد و نباید تحت تاثیر مفاهیم کلیشه‌ای خیر و شر قرار گیرد. این دیدگاه انسان را از نقش منفعل در نظام‌های اخلاقی به نقشی فعال و خلاق ارتقا می‌دهد و او را مسئول قضاوت و عمل خود می‌داند. لوی به افراد یادآوری می‌کند که هر تصمیمی نتیجه‌ای به همراه دارد و اخلاق باید بر پایه منافع، نیازها و عواقب واقعی شکل گیرد، نه بر اساس دستورات از پیش تعیین شده. این نگرش چالشی جدی برای تفکر سنتی است که معمولاً اخلاق را امری مطلق و جهانی می‌داند. لوی با تاکید بر نسبی‌گرایی اخلاقی از انسان‌ها می‌خواهد که خودمختاری فکری را بپذیرند و به جای دنبال روی از قوانین خشک، اخلاق را به ابزاری برای رشد فردی و اجتماعی تبدیل کنند. یکی از جذابترین و بحث برانگیزترین بخش‌های انجیل شیطانی توصیف آیین‌ها و مراسمی است که توسط آنتوان لوی طراحی شده‌اند. این آیین‌ها نه تنها جذابیت نمادین دارند، بلکه هدف اصلی آنها تقویت اراده، افزایش اعتماد به نفس و کمک به تسلط بر ذهن ناخودآگاه است. برخلاف آیین‌های مذهبی سنتی که به ارتباط با قدرتی ماورایی اختصاص دارند، آیین‌های لوی ماهیتی روانشناختی دارند و بر قدرت درونی انسان تاکید می‌کنند. لوی در این باره میگوید ما از شمع‌ها، آینه‌ها و نمادهای کهن استفاده می‌کنیم تا ذهن را متمرکز کنیم. اینها ابزارهایی برای کنترل ناخودآگاهند. این رویکرد نشان دهنده فلسفه‌ای است که در آن انسان خالق قدرت خود است و آیین‌ها صرفاً ابزاری برای دستیابی به این قدرت درونی محسوب می‌شوند. از نگاه لوی این مراسم به افراد کمک می‌کنند تا از طریق تمرکز و تجسم بر احساسات منفی غلبه کنند، اهداف خود را روشن‌تر ببینند و اراده خود را تقویت کنند. آیین انتقام و قدرت دو روی یک سکه‌اند که به شما امکان می‌دهند احساسات سرکوب شده را آزاد کنید و خود را در مرکز جهان قرار دهید. این آیین‌ها نه برای آسیب رساندن به دیگران، بلکه برای بازیابی قدرت درونی شما طراحی شده‌اند. انتقام در فلسفه لوی به معنای رها کردن انرژی‌های منفی و بازپسگیری قدرت شخصی است. این آیین شما را قادر می‌سازد تا خشم خود را کنترل و به طور نمادین از فرد یا موقعیتی که آزارتان داده است عبور کنید. در مکانی تاریک و ساکت شمع سیاهی روشن کنید. این شمع نماد تاریکی و قدرت درون شماست. در مقابل شمع بنشینید و به شخص یا موقعیتی که خشم شما را برانگیخته است فکر کنید. اجازه دهید خشم در شما اوج بگیرد. نام شخص یا شرح کوتاهی از موقعیت را روی یک کاغذ بنویسید. این کاغذ نماد تمام احساسات منفی شماست. با خنجر کاغذ را پاره کنید یا آن را بسوزانید. در حین انجام این کار با صدای بلند اعلام کنید که از طریق این آیین انتقام خود را به طور نمادین گرفته اید. شمع را خاموش کنید و احساس کنید که تمام انرژی های منفی از شما رها شده و به قدرت درونی شما بازگشته است. قدرت جوهره اصلی شیطان پرستی است. آیین قدرت به شما کمک می‌کند اراده و اعتماد به نفس خود را تقویت کرده و نیروی درونیتان را به اوج برسانید. شمعی قرمز روشن کنید و آینه‌ای مقابل خود قرار دهید. قرمز رنگ انرژی و شجاعت است. به تصویر خود در آینه نگاه کنید و با صدای بلند جملاتی مانند من منبع قدرت خویش هستم را تکرار کنید. به خود ایمان بیاورید. نماد شخصی قدرت خود مانند انگشتر یا گردنبند را در دست بگیرید و تصور کنید انرژی از شعله شمع به آن منتقل می شود. این شیء اکنون به عنوان منبع قدرت شما عمل خواهد کرد.
جملات مثبتی مانند من شکست ناپذیرم را چندین بار تکرار کنید تا ذهن شما با این انرژی همسو شود. شمع را خاموش کنید و نماد قدرت را نزد خود نگه دارید. هر بار که نیاز به یادآوری قدرت خود دارید، آن را لمس کنید یا به آن نگاه کنید. این آیین‌ها شما را در مسیر شناخت خویش و تسلط بر جهان درونی و بیرونی یاری می‌کنند. از آنها به عنوان ابزاری برای رهایی از ضعف و تجدید قدرت خود استفاده کنید و همواره به یاد داشته باشید که شما تنها ارباب زندگی خویش هستید. فلسفه لوی در دنیایی که پر از فشارهای اجتماعی و اخلاقیات تحمیلی است، برای بسیاری جذاب به نظر می‌رسد. او دعوتی است به زندگی شجاعانه و بدون ترس، اما سوال اصلی این است: آیا این آموزه‌ها راهی به سوی آزادی اند یا دروازه‌ای به سوی هرج و مرج؟ انجیل شیطانی کتابی است که نمی‌توان آن را بدون واکنش خواند. این کتاب یا شما را متحول می‌کند یا عمیقاً نگران. به قول لوی، تنها کسانی که میترسند نمیخوانند. شجاع باش، حقیقت همیشه تاریک نیست.